یک حیوانی اونجا هست به نام ماهی و به اسم ماهی و این زمین در پشت او هست و اون تکان میخوره و این زمین مثلا زلزله پیدا میشه. ماهی هم در شاخ گاوه. معنایش این نیست. چون بله شما میگید که فضانوردان رفتن عکس گرفتن، نیست همچین چیز. پس ما میگیم معنایش رو نمیدانیم و خیلی چیزا از در دنیا ما معنایش رو نمیدانیم. ما ادعا نکردیم که ما همه چیز را بدانیم و اهل بیت علیهم السلام هم در این بابت فرمودن. بینندگان محترم، علم و ایمان را یاد بگیرید. از کجا؟ شبکه آل محمد علیهم السلام، شبکه اهل بیت علیهم السلام. ببینید دوستان عزیز، کتاب الاصول من الکافی نوشته مرحوم کلینی، تبع دارالکتب العلمیه، جزء اول، در اینجا ملاحظه بفرمایید، صفحه 401. باب فيما جاء ان حديثهم صعب مستصحب. امام باقر علیه السلام فرمودند که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که حدیث ما